شرایط بعد از 18 دی شرایط جدید است که نیازمند فهم جدید، دستگاه فکری و تحلیلی جدید، کلمات و مفاهیم جدیده. وضعیتی که درش حاکمیتی که حداقل با داشتن انحصار خشونت توانسته بود در این چند دهه پرماجرای حول این منطقه یعنی غرب آسیا امنیت رو حفظ کنه، حالا در بحث امنیت هم یک سوال بزرگ مقابلش گذاشته شده و به ادعای خودش مقابل آن چیزی که جنگ چریک شهری وارد شده از سمت موساد و CIA بوده تا حد زیادی حداقل در یک دو روز شکست خورده و نتونسته اون رو با کمتر از کشتن چند هزار نفر جمع کنه. یک ترومای جمعی تمام عیار، یک شوک بزرگ و وضعیتی که هنوز هم به پایان نرسیده و بسیاری که در میدان در ایران هستن میگویند ممکنه خیلی خیلی زود تکرار شه و با وضعیت خرداد 1160 مقایسه میکنن. اما یکی از دلایلی که این امنیت شکست خورد این بود که نگاه طراحان امنیتی به امنیت فقط از دریچه تنگ امنیت بود و متوجه نشدن که ابزار، متریال و ماده خام هر امنیتی مردم، جامعه و شهروندان عادی هستند. ما در جدال این پرسش ها رو سعی می‌کنیم از این لحظه عمیق‌تر و جدی‌تر مطرح کنیم که زمان محافظه‌کاری نیست و زمانی برای مماشات یا آرام صحبت کردن به این امید که حاکمان حالا بتونن آهسته آهسته برسن نیست. ذره غفلت و دیر گفتن باعث نابودی ایران است. با من همراه باشین تا با امیر خراسانی حدود 1 ساعت این بحث رو امشب باز کنیم. توجه علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است. خب سلام امیر، امیدوارم خوب و خوش باشی و خیلی خیلی ممنون که در کنار ما هستی. من بحث رو با خودت شروع میکنم به عنوان یک جامعه شناس، به عنوان کسی که به قول معروف توی همین برنامه هام از سال 1400 انذار دادی که آقا بالاخره این حاکمیت باید بتونه مردم بسازه برای خودش، باید بتونه یک آینده‌ای بسازه برای این جامعه و همینطور هم انذار دادی از سال 401 که ادامه جراحی‌های اقتصادی برای جامعه‌ای که ترومای اقتصادی 10-15 سال گذشته رو داده میتونه به واکنش‌های خیلی شدیدی منجر شه. بعد از جنگ 12 روزه انذار دادی در برنامه‌های مختلف، کار من سعی می‌کنم پیدا کنم و نشون بدم که این انسجام اجتماعی شکننده است و طرف مقابل همین الان خیز برداشته که این انسجام اجتماعی رو از بین ببره و باز هم تو همین 2 ماه گذشته انذار دادی علیه این تبهکاران شوک درمان که الان وقت شوک درمانی نیستش. حالا با همین حرفا الان کجا ایستادی؟ الان باید قاعدتاً پر از خشم باشی و بخوای شلیک ناسزا رو از بالا تا پایین حاکمیت جمهوری اسلامی بکشی یا اینکه نه یک راه دیگه ای داری؟ من سلام میکنم خدا شما و همه کسی که ما رو میبینن. واقعا تسلیت میگم این روزا رو، روزای خیلی سختیه. ما الان بازماندگان یکی از تلخترین حادثه های تاریخ معاصر ایران هستیم و این تا سالها چیزی فراتر از خشم در همه ما نگه میداره، یک زخم بسیار عمیق و من امیدوارم نسل‌های بعد، روزهای آینده همه به این لحظه فکر کنن. ما به لحظه‌ای که ایرانی کشی اتفاق افتاد، به لحظه‌ای که خشونت همه شهرهای ما رو فرا گرفت، به لحظه‌ای که بعد از اون همه دست انگشت رو به سمت همدیگه میگیریم، حتی معلوم نیست قاتل کیه، کی کشته، کی نکشته. این لحظه بسیار تلخیه. ما 1 قدم تا سوریه‌ای شدن فاصله داریم. فاصله ما یعنی شما با یه موقعی درباره سوریه‌ای شدن حرف زدن میگفتن نه ایران خیلی دوره، نه ما تو 1 قدمی سوریه‌ای شدن است. خبر بدتر اینه که ما حتی الان فرصت سوگواری هم نداریم، یعنی نه تنها فرصت ابراز خشم، فرصت سوگواری هم نداریم و باید دست به اقدامات بسیار عاجل بزنیم، چون ما در میانه این خشونت هستیم و این ادامه خواهد داشت. من تصور نمی کنم که ما پایانی اتفاق افتاده باشه. تمام شواهد نشون میده که دور اول ممکنه تمام شده باشه و معلوم نیست دور بعد تو چه فرایندی با چه مسائلی مواجه بشه. واسه همین ضمن این که حالا من که به عنوان یه ایرانی واقعا از خدا میخوام که تسلا بده به دل هممون رو یه جوری آروم بکنه
ضمن این باید دست به یک اعمالی بزنیم، باید دست به یک کارهایی رو باید بکنیم تا بتونیم و یه کارهایی رو نباید بکنیم تا بتونیم از خودمون محافظت کنیم. فراموش نکنید ما این عدد 3-4 هزار نفر به سادگی میتونه 30-40 هزار نفر بشه، میتونه 400 هزار نفر بشه. اینا شدن، اینا تو تاریخ معاصر این منطقه اتفاق افتاده، باز هم میتونه اتفاق بیفته، فجیع‌تر از این میتونه اتفاق بیفته. در نتیجه ما به عنوان یک کشور، به عنوان یک مردم الان باید به فکر دفاع از خودمون باشیم، به فکر این باشیم که چطوری امنیتمون رو در روزهای آینده، در ماه‌های آینده، در سالهای آینده بتونیم تأمین کنیم. خب بریم اول سر قبل این وارد بحث شیم، چون اصلا می‌خوام چجوری به اینجا رسیدیم. الان یه دعوای روایتی هستش که به نظر من باز با مانع از این میشه که آدم‌ها گوششون رو باز کنن. و من می‌خوام اینجا خورده تفکیک کنم، چون ایده هستن که تصمیمشون رو گرفتن. بالاخره یه حامیان خیلی سرسخت نظام هستن که معتقدن که آقا اصلا موساد با هلیکوپتر اومده همه رو کشته، بعدم بلند شده رفته و نظام هم اینجا مظلوم، معصوم و بی تقصیره و ما واقعا باید الان بر مظلومیت علی الان گریه کنیم. خب یه نگاه اینه، یه نگاه اینه که آقا حاکمیت ایران شر مطلقه و بالاخره اومده و نابود کرده و تیربار رو باز کرده، همه رو کشته و اون طرف هم یه سری فرشته مثل ترامپ و غیره میخوان بیان به ایرانی‌ها کمک کنن و اینا نمیذارن. خب حالا این دو روایت اصلا دیگه به نظر من میخواد در موردش صحبت کنیم، در مورد اینکه اصل ماجرا چه اتفاقی افتاده یا اصلا الان خیلی مهم نیستش، چون بالاخره جامعه یه برداشتی برای خودش کرده که عوضم نمیشه، چون اصلا حاکمیت دستگاه ارتباطی نداره با جامعه. الان اون کسی که معتقده که روایت دوم درسته و رگبار و دوشکا بستن به مردم، اصلا با قابل در معرض صحبت حاکمیت قرار نمیگیره، چون اون دستگاه ارتباطی چیه؟ صدا و سیماست، یک بوقی که حتی در قالب بوق هم نمیتونه آجر قرمز بکشه بگه این مردم گوش کنید به من، درسته؟ و همین صدای اینور به اونور نمیرسه. اون طرفی هم بالاخره میگم فقط دارن پمپاژ خشم و نفرت میکنن، ایران اینترنشنال و غیره و اصلا جایی برای حرف زدن نیستش. ما این وسط کسایی که به قول معروف عقلا هستن، چه عقلایی که از جمهوری اسلامی متنفرن، چه کسانی که عقلایی که هنوز دل در گلوی جمهوری اسلامی دارن، یک بخشی که یه بخش به نظر میانی و اکثریت، همچنان اکثریت جامعه ایران که نمیخواد اینجا ویران شه، درسته؟ نمیخواد اینجا ویران شه و میتونه بفهمه که آقا غیر از نگاه من نگاه دیگه هم وجود داره. چون مشکل اینه، من الان به خیلی از این کسایی دیشب تو کامنت ها گفته بودن که نه حرف بی بی سی رو میزنی، موساد بوده اینجا. گفتم گوشی رو بردار، یک دونه از اعضای خانواده، رفقا، همکلاسی‌های قدیمتون تو این گروهای تلگرام یه دونهشون راضی کن که حرف تو درسته، من بقیه‌شو پس میگیرم. خب برای همینه که این قضیه رو بفهمیم که آقا الان این فرگمنتیشنه، این جدا شدن، جزیره‌های جدا افتاده جامعه از هم دیگه خودش موزلیه. تو سوریه حامیان اسد و دشمنان اسد دیگه اصلا هم حرف نمی‌زدن، جایی نبود که ما بغل هم وایسن حرف بزنن، میدان مشترکی نبود. میخوام اول از اینجا شروع کنم. بله، این صورت خیلی درستیه. بالاخره جامعه بسیار قطبی شده، آدما نمیتونن حرف بزنن. من میخوام اصل داستان رو بذارم یه جایی. آیا ما میتونستیم به این لحظه نرسیم؟ من فکر میکنم ما میتونستیم به این لحظه نرسیم. این لحظه غیر قابل پیش بینی نبود. تقریبا ما خودمون، بسیاری از آدما داخل ایران مدام راجع به این لحظه حرف میزدن. خب اصلا حکومت این روایت این لحظه رو تریبون‌های رسمی به مردم فروختش که من کاری میکنم، قرار کاری کنم که شما به این لحظه نرسید. این قصه ای که ما الان توشیم، جامعه قطبی شده، راستای در واقع افراطی جامعه رو برداشتن، فضا سنگین، همه اینا درسته. اسرائیل بوده نبوده، همه اینا محل بحثه. ولی من به نظر من اگر بخوایم به جلو نگاه کنیم، اگر میخوایم به این نگاه کنیم که این 3000 نفر 10,000 نفر نشه، ما باید فکر کنیم که چه کارهایی رو نکردیم برای اینکه به این لحظه برسیم. خب ما کارهایی رو میدونستیم، خیلی ها میدونستن، یعنی ما اسرار راجع به فیزیک کوانتوم حرف نمیزنیم. خیلی اتفاقا باید میافتاد که نیفتاد برای اینکه ما به این لحظه نرسیم. من یک نمیخوام الان مرور کنم به این، ولی فکر کنم سوال اصلی ما اینه. خب کما اینکه من مثلا ما خیلی بعد از جنگ 12 روزه
که آقایون اومدن چیز کردن، دو جناح سیاسی توی ایران اومدن پوز، یکی گفت ببینید مردم چقدر حامی نظام بودن، یکی اومد گفت ببینید موشکاتون کار نکردش، انسجام اجتماعی مردم بودش. ما در حالی که مشغول این دعوا بودیم، بی تردید جامعه شناسان اسرائیلی مشغول این بودن که خب دفعه بعد چیکار کنیم که انسجام داخلی ایران رو به هم بریزیم. و این چیزی نبود که منم راجع به این حرف زدم، بقیه هم راجع به این حرف زدن و خیلی روشن بود. اسرائیل یه عده آدم بسیار نخبه داره، تو کار جامعه شناسن، پژوهشگرای اجتماعی هستن، سیاست گذارن، متخصص جنگ روانی هستند، متخصص رسانه هستند، پی اچ دی مطالعات فرهنگی دارن، پی اچ دی انواع اقسام آدمای باهوش توی حوزه کاگنیتیو ساینس و علوم شناختی هستن و این براشون خیلی روشنه که باید این کار رو بکنیم، دفعه بعد اونجا رو هدف قرار بگیریم. و ما میدونستیم سیبل این هدف ما هستیم، ما میدونستیم اسرائیل هست، ما میدونستیم سفره مردم کوچیک شده، ما میدونستیم رسانه ملیمون درست کار نمیکنه، ما میدونستیم در واقع اجزاء مختلف، یعنی حاکمیت زورشون زیاد شده و حاکمیت مرکزی رو تضعیف کردن. ما میدونستیم وضعیت امنیتی ما طوری نیست که غافلگیر نشیم، یعنی تصور ما اینا رو میدونستیم و ما برای هیچ کدوم از اینها یک گام بر نداشتیم، نه تنها گامی برداشتیم بلکه بدتر هم کردیم. خب این خودکشیه و من در بهترین حالت میتونم ببینم عقل اونجا نمیبینم که اینا شواهد بسیار روشنی بودش. اگر یکی بیاد بگه که ما غافلگیر شدیم، ما نمیدونستیم، و بالاخره نمیشه که شما هر دفعه غافلگیر بشید، هر روز براتون اتفاق بیفته. من به نظرم این نکته خیلی نکته دقیقیه و به نظرم این نکته کلیدیه. از همینجا به نظرم باید پل بزنیم. میگم ما الان هدفمون طعنه زدن، لگد زدن به حاکمیت نیست، نه به خاطر اینکه حاکمیت مقصر نیست، اصلا شوخی نداره. حاکمیت نفر اول به قول معروف مقصر اینجاست، اصلا تقصیرش انقدر آشکاره که ته نداره و به راستی جمهوری اسلامی در کلیتش از بالای بالا تا پایینش میتونست از این لحظه اجتناب کنه. من بچه نیستم، نمیگم که میتونست اجتناب کنه مثلا اون شب تیر نزنه یا تیر بزنه اینها، نه، اصلا میتونست کاری کنه که کار به اون لحظه امنیتی پیچیده آخرش نرسه. یک هدیه‌ای در داخل ایران گذاشته شد و اون هم جنگ 12 روزه بود که سویه های ملیگرایانه و انسجام ملی رو به شدت تقویت کرد و اون از دوم سوم تیر که تموم شد تا امروز ببینید که چه بلایی بر سرش آوردن. یعنی کدوم حکومت در تاریخ جهانه که میاد به مردمی که انسجام ملی در جنگ به خرج دادن، زیر فشار سنگین تحریم هستن، میگه این مردمی که از من حمایت کردید میخوام دهنتون رو طوری سرویس کنم که بیاین تو خیابون مرگ بر خامنه‌ای بگید، میخوام عاجزتون کنم، میخوام کاری کنم که شما بخواید من رو بکشید و منم شما رو بکشم. مردم مرسی که در جنگ 12 روزه کنار حاکمیت، کنار مردم، ملیت، کنار ایران و پرچم موندید. میخوام یه کاری کنم که بیان تو خیابون پرچم آتش بزنید. من لج دارم، من میخوام نابود کنم خودم رو. و این لحظه‌ای که انسان نشون میده استیت عقلش دیگه کار نمیکنه. و من دیشب هم برنامه گفتم این لحظه‌ای که استیت خرفت شده، استیت که میگم نه فقط آقای خامنه‌ای، استیت خرفت شده، یعنی حاکمیت، شورای عالی امنیت ملی، یعنی دولت، یعنی مجلس، یعنی مرکز پژوهش‌های مجلس، یعنی اون مرکزی که توی تشخیص مصلحت و مسئول پژوهش، یعنی اون دانشگاه امام صادق، یعنی دانشگاه امام حسین، یعنی سرداران سپاه، یعنی مشاوران امنیتیشون و خرفت شدن، نمیتونن بیاندیشن. حالا اگه خیلی ضد امپریالیست باشی میگه آقا بعد 14 سال تحریم بوده، بهترین متخصصاتشون از کشور خارج شدن، بودجه نبوده، فشار بوده، طرف مقابل همه دنیا هستن، ناتو و غیره. خب ولی بالاخره اینا میدونسته که نه به جنگ اون بره دیگه، درسته؟ و بالاخره به این جنگ رفته بدون مهمات. حالا تو این لحظه عقلش نرسیده که به اینجا برسه و همین حتما مقصره. ولی من دیشبم گفتم چون این استیت الان اینقدر ضعیف شده، فقط با طعنه و سنگ انداختن بهش کاری جلو نمیره. ما باید بیایم و بتونیم یک جایی رو بیرون استیت بسازیم که بتونه کمک کنه به اینجا. و به نظر من اونجا دیگه استیت نیست. من با عنوان کسی که خیلی بالاخره اونایی که دنبال کردن، خود تو به شکل دیگه‌ای
از سال 93 4 اومدیم رفتیم سعی کردیم یه جاهایی نزدیک استیت وایسیم و من افتخارم میکنم بهش. به نظر من ملی گرایانه ترین کنش موجود بود که از تهمت ها، از حمله ها نترسیدیم. بهمون گفتن مزدور، خونشور و غیره، ولی رفتیم جایی وایسادیم که استیت صدامون رو بشنوه و بتونیم نصیحت الملوک مجانی کنیم. نه در زندگی پروژه برداشتیم، نه یک قرون گرفتیم، نه چه میدونم رفتیم مشاور جایی شدیم، نه برامون حکم زدن، ولی اومدیم وایسادیم اینجا آروم حرف زدیم که حداقل صدامون رو بشنون، خودشون بتونن بر اساس اون صدا و اون پیشنهادایی که ما داشتیم برن پروژه بردارن. درسته؟ ولی الان احساس می‌کنم این کار نمی‌کنه. ما الان باید جایی بیرون استیت مستقیم درون جامعه جایی بسازیم و بتونیم جامعه رو تقویت کنیم که اون حداقل در یعنی یک از نهادهایی باشه که مقابل این ویرانی وای میسته. چون استیت به تنهایی بسیار ناتوانتر و کمهوشتر از اونه که بتونه چرخه ویرانی و خشونت رو به تنهایی با مجموعه نهادهای به قول معروف فرسوده شدهش در این سالها متوقف کنه. نظر تو چیه؟ من کاملا موافقم. من به نظرم الان با این کارنامه این که مثلا بگیم به استیت تو ایران، به دولت بگیم آقا این کارو بکن اون کارو بکن، به نظرم فایده است. و دولتی که در واقع توان ابتداییات خودش رو نمیبینه و بهش اذعان نمیکنه. ما تو تحریم بودیم، من کارم همین تحریم، مطالعه تحریم، میدونم چه وضعیت سختی. ما سالها تو در واقع راجع به این تحریم حرف زدی و ما میدونیم تحریم چه اکوسیستمیه. تحریم اکوسیستم چیزه دیگه، محاصره است دیگه. خب و تو اکوسیستم محاصره آدم‌ها زیر پرچم جمع نمیشن، آدم‌ها فرسوده میشن، گروه‌های اجتماعی فرسوده میشن، ظرفیت‌ها فرسوده میشن. اما ما به مراتب ظرفیتامون بیشتر از این بودش. ما اگر گره نمیزدیم همه چیز رو به مسائل بخشی خودمون که این بحث زیاده، ما الان واردیم مثلا اگر گره نمیزدیم دعوای صدا و سیما رو تبدیل به یک دعوای جناحی عجیب و غریب نمی‌کردیم. من چرا باید مثلا این تلویزیون رسمی کشور باشه که الان اگر بگه روزه همه بگن شبه، اگه بگن شبه بگن که لابد دروغ میگه، حتما خورشیدی توی آسمون هست. رسانه‌ای که کسی بهش اعتماد نداره در واقع رسانه نیستش، چیز بار اضافه است. چرا الان شما گروهی در ایران تونستن مرگ رو زود هنگام به دولت بفروشن؟ رفتن جلوی جمهوری اسلامی گفتن ببین فساد رو میخوای جمع کنی باید از سفره مردم بزنی. خب یک معادله‌ای برقرار کردن. معادله خیلی ساده بودش، گفتن که ما باید از سفره مردم کم کنیم برای اینکه با فساد بجنگیم. خب و این معادله پیشاپیش امنیتیه، همه جای دنیای معادله امنیتیه. خب و هیچ کس نه دانشگاه امام صادق، دانشگاه امام حسین، دانشگاه نمیدونم امام باقر، نمیدونم چی جمعیت فلان، تمام این بودجه بگیران فرهنگی و دانشگاهی و هیچ کس صداش در نیامد که آقا من اصلا کاری ندارم، این معادله ضد امنیتیه. خب نیاز نیست شما بدون ورود پینوشه به ایران میتونید ایران رو شیلی کنید و کردن. خب و کردن. من به نظرم اینا چیزایی نیستش که شما تو وضعیت معاصره نتونید انجام بدیم. ما اگر تو جنگ با توپ کلاش داریم، خب بالاخره حماقته که ما کلاشامون رو بدون خشاب استفاده کنیم، فقط ادای کلاش رو در واقع در بیاریم، بالاخره از ظرفیت‌های خودمون استفاده نکنیم. در نتیجه من فکر می‌کنم از یه طرف فریب این سر و صداهای الان غالبم نباید خورد، این حجمه هایی که وای میخوایم. من فکر میکنم مردم ایران، الان من دارم راجع مردم ایران بالاخره به عنوان یک کسی که یه ذره از این کارا میفهمم، این واژه پرصحاب زیاد داره، الان همه دارن راجع مردم ایران حرف میزنن. خب اما من به یک معنی خیلی خاص حرف میزنم، همه کسایی که نمیخوان بچه‌شون رو روی تخت سردخونه ببینن. خب همه کسایی که از اینکه بمب بیاد رو سرشون خب احساس وحشت داره. من به این معنا راجع به یه مردمی حرف میزنم. خب همه کسایی که نمیخوان خشونت رو ببینن، نمیخوان خونریزی ببینن، میخوان دعوا دارن، اصلا براندازن، اصلا از ریخت حاکمیت خودشون نمیاد، اصلا آرزو میکنن که کاش که اینا دود بشن برن. همه کسایی که میخوان بچه‌شون کنارشون باشه، حتی نون کمتر بخورن ولی امنیت توی خیابونا برقرار بشه. اگر
خانواده‌شون میره بیرون نگران نباشن که ممکنه تیری بخوره که صاحب نداره. و ما این رو قبلا توی افغانستان بارها دیدیم. من با مدت با یک گروه های افغانستانی کار میکردم و یه روزی که از این بچه‌هاشون اومده بود، گفتم فلانی خب تو چیکار می‌کنی، تو چند وقت اینجایی، چطوری، یا تو بابات کجاست؟ اینا خیلی هم پسر جوونی بود، باربر بود. گفت من بابام شهید شده. ما در واقع سیاق خودمون بودیم چی بوده، مثلا مجاهد بوده، طالب بودش؟ گفت کشاورز بودش. گفتم یعنی چی کشاورز چطوری شهید، واسه هیچ جا نجنگیده شهید شده؟ گفت نه داشت کشاورزی میکردش، جنگ شده بود، یه تیر بهش خورد مرد. یعنی بین امریکا و طالبان جنگ شده بودش و چیز شده بود. و ما الان داریم به این لحظات نزدیک میشیم. هر کی تصور میکنه این لحظات دوره دوچار اوهامه. خب اگر تلویزیون بهتون میگه، اگه مجری تلویزیون بهتون میگه این لحظه دوره، خب فراموش نکنید یه اراده هزاران برابر بزرگتر از اون مجری تلویزیون، اون سردبیر تلویزیون، اون نمیدونم امام جمعه، اون نماز جمعه، اون رئیس جمهوری، اراده بسیار بزرگتر از اون میخواد اون لحظه رو تحمیل کنه به ایران. خب در نتیجه ما به عنوان یه مردم باید بتونیم از خودمون دفاع کنیم. خب و فرمول دفاع فرمول دفاع مردمیه. خب فارغ از این که این استیت الان بالاخره مشخصاتش رو میدونیم، بالاخره میدونیم این قاب توانایی دفاع از ما رو نداره. خب این ماها واسه اینکه بیننده ها در جریان باشن، ما خودمون اهل خیابون بودیم. یعنی یه دوره‌ای خب فکر میکردیم کار اصلی اینه که بریم تو اون دوره‌ای که ما فکر کردیم تو خیابون مال خیابون عرصه کشاکش بسیج و انجمن اسلامی بود، عرصه کشاکش نمیدونم الله کرم بود با مثلا این طرف مثلا چه میدونم اصلاح طلبا، با یه سری مردم جوونا. اون موقع خیابون به این معنا بود شما کنار هر نیروی وای میستادید، کنار نیروی داخلی وای میستادید. خب الان خیابون خب عرصه کشاکش، کسی که کلاش داره میگه که شما برید جلو من از داخل میزنم، اون طرف هم اسلحه داره. ما و ترامپ که میگه بریزید تو خیابونا، پهلویه که میگه بریزید تو خیابون. ما باید تو یک وضعیت خاصی بتونیم امنیت خودمون رو تامین کنیم و برای این باید یک کارهایی رو بکنیم، باید یک فهم جدیدی رو به دست بیاریم. این نکته جالبه دیگه. از ماجرای همین کوه دانشگاه که درش یک نفر رسما کشته شد، ما الان رسیدیم به این جایی که به قول معروف 3200 نفر رقم رسمی شورای امنیت. حالا من اصلا خوشحالم که این عدد اعلام شد دیروز و حالا مطمئنا روش حرف و حدیث هایی خواهد اومد، ولی بالاخره این میگم این بحث جدی. بحث دومی که هستش و حالا من میخوام ازت بپرسم به عنوان جامعه شناس اینه که حالا ما هنوز واقعا مستندات ندیدیم در مورد اینا کیان، ولی من واقعا فکر می‌کنم که ریشه های اولیه یک جنبش فاشیستی ارگانیک رو ما در ایران می‌بینیم. حالا من میدونم سویه های غیر ارگانیک هم هست، همیشه پروپاگاندا تو شکل‌گیری فاشیسم، جنبش‌های توده‌ای نقش داره، ایران اینترنشنال پمپاژ کرده غیره، ولی خب فاشیسم یعنی چی؟ فاشیسم بالاخره یه سویه‌هایی داره دیگه، جنس خشونتی که استفاده میکنه، تفکیکی که میکنه، گذشته خیلی ایدئالیستی که تصور میکنه. اینا مثلا از گذشته پیشا اسلام چنین تصوری دارن، بعد توش مثلا سویه های ایدئولوژیک خود برتربینی نژادی هست و غیره که آقا ما ایرانی ها از اعراب برتریم و اینها و بعدم حالا میگم حتی اگرم نبود، همین که بغل مهمترین نماد فاشیسم در جهان معاصر یعنی اسرائیل وای میسته و اصلا از بوی گند اسرائیل احساس تعفن نمیکنه، خودش نشون میده که این سویه های فاشیستیه و این واقعا درمانش خیلی پیچیده تره. یعنی اگه فقط موساد بود بالاخره 4 تا مأمور موساد میگرفتین شما پرت میکنین بیرون، درسته؟ ولی وقتی که مثلا بگو 5% جامعه، 7%، 10%، هر درصدی، اصلا خودشون معتقدن که 60%، ولی بالاخره درصدی از جامعه دچار سویه های فاشیستی شده و گفتارهای فاشیستی داره ازش میاد بیرون، خیلی خیلی خطرناکتره، چون اینها بالاخره ارگانیکن. اینا یه همین که ما اینجا دیدیم، اینا یه میگه از تو به یک اشاره از من به سر دویدن. حتی در روایت حکومتی که میگه آقا اینها اسکوات ها یا گروه های آموزش دیده اسرائیلی بودن، گروه های اسرائیلی که نیامدن بسوزونن بکشن، گفتن برید اونجا رو بسوزونید، اون پاسگاه رو بگیرید. ولی کسایی که رفتن پیاده نظام عادی بودن، درسته؟ لاتولوت‌ها مردم عادی و غیره بودن و این لاتولوت‌هایی که حالا میگن از کجا اومدن؟ از دل دستگاه آموزش جمهوری اسلامی اومدن بیرون، از دل نظام آموزشی، نظام رسانه‌ای، نظام
فرهنگی و تربیتی همین استیت اومدن بیرون و ما نمادهای ورشکستگی این استیت رو میتونیم ببینیم. درسته؟ حالا استیت خوشحاله، میگه آقا اینا اصلا فدای سرت، من 22 خورد و 22 دی یه جمعیت میلیونی آوردم، اونا مردمن، اینا نامردمن. و خود این صورتبندی استیت هم صورتبندی جنگ داخلیه، چون میگه آقا ببین یه موقعی بود که توی 9 دی جمعیتشون خیلی زیاد بود، تو انتخابات هم پیروز شده بودن، اگرچه به قول حجاریان تدلیس کرده بودن ولی پیروز بودن. احمدی نژاد نیرو مردمی بود با به قول معروف حمایت توده‌ای خیلی جدی. الان مثل قضیه حجابه، توازن 50-50، یعنی کسایی که به قول معروف تا ته بغل نظام وای میستن کمتر شده، ریزش داشته. اینورم کسایی که الان وحشت دارن و وسط وایسادن بیشتر شده. اون نیرو رادیکالی هم که میخواد ویران کنه، اونم تعدادش قابل ملاحظه است. من به عنوان کسی که از اون نیرو وحشت دارم، ولی واقعیت میگم اینجا صدا و سیما نیستش. نیروی خواهان ویرانی ایران، نیرویی که اینقدر خشم داره که میخواد میگه این وطن تا آخوند کفن نشود، این وطن نشود، دیگه نوار نیستش، دیگه هوش مصنوعی نیستش. اگرچه با هوش مصنوعی هم اینا رو همه آدما نشون میده، به قول معروف اسرائیل و پروپاگانداش. ولی من دارم میگم 5% 10% هست و 5% نیرو فاشیستی برای آتش زدن یک کشور خیلیه، میتونه یک کشور آتش بزنه. حالا من نمیخواستم خیلی وارد این بحث بشم، ولی من تو سال 96 و 98 به واسطه کاری که داشتم، من روی اسکان غیر رسمی کار میکردم تو ایران. خب مجبور بودم، در واقع مجبور که نبودم، یعنی رفتم و 60 شهر ایران خب که اینها در اتفاقا خاستگاه بسیاری از این ماجراهای 96 و 98 بوده رو من از مناطق حاشیه‌ایش برداشت، در واقع برداشت می‌کردیم به اصطلاح خودمون، یعنی اطلاعات، داده‌های حاشیه‌نشین ها رو ثبت می‌کردیم. من مثلا 2 هفته 3 هفته بعد از ماجرای ماهشهر من تو ماهشهر بودم و اتفاقا تو همون محله‌ای هم بودم که همین ماجرای نیزارها بودم، اون طرف محله زنجیر، بچه‌های ماهشهر میشناسن اونجا، یه زاغیه اونجا بودم و در واقع هنوز آمار کشته ها معلوم نشده بود، هنوز جنازه ها تحویل داده نشده. یه اتفاقی افتادش توی دهه 90 توی ایران و این اتفاق خب قبلا هم بسیاری بعد از 88 بسیاری هشدارشو داده بودن به طور ضمنی. خب ما 88 رو میشناسیم. 88 2-3 شهر بزرگ ایران، 2 تا در واقع اصلاح طلب ها و در واقع دعوای اصلاح، 2 تا بلوک قدرت بود، اصلاح طلب ها و اصولگراها. تجمع دعوا توی تهران بود، بخشش روزهای کمی در اصفهان، بخش بسیار کمتری در تبریز و تمام. و این جغرافیای دعوا این بودش. تو 96 جغرافیای دعوا نزدیک به حدود 100 شهر در ایران بودش و طبق داده هایی که ما داریم گروه سنی که درگیر این دعوا بودن همون گروه سنی نیت بودن، اصطلاحاً کسایی که تحصیلات بازه سنی 15 تا 29 سال، کسایی که نه در حال تحصیل بودن، نه در حال آموزشی میدیدن، نه شغلی داشتن. اصطلاحاً به اینا میگن آندر کلاس، یعنی کسایی که از طبقات اجتماعی بیرون افتادن و سنین کمی دارن، آینده نداشتن، به هر تمام دلایل اقتصادی که ما میدونیم. اینها اومدن بیرون و بدون اینکه گفتار خاصی هم داشته باشن. همون موقع مثلا اون موقع بود گفتن اصلاح طلب اصولگرا، دیگه تمام ماجرا. یعنی ما وارد ماجرای دعوای این 2000 در واقع چه میگن 2009 همین 88 نیستیم، اصلاح طلب اصولگرا نیستش. خب بیانهای ابتدایی داشتن میگفتن، یعنی کلمات ابتدایی که توش گاهی کلمات بسیار جملات خیلی جالب و خارق العاده بود، مثلا چه میدونم دو ماجرایی که توی امام نماز جمعه رقم خورد، یا کلمات فاشیستی. فراموش نکنیم رضا شاه روحتشان اولین بار از اونجاها در اومد، یعنی این تعابیر یه گروهی مثلا اونجا گفتن. ولی اونقدر ضعیف بود که یوسف اباظری میتونست بیاد با بولدوزر از روش رد شه، درسته؟ و بگه که فاشیسم، این حکومت ارتجاعی و غیره. و الان فکر نکنم که مثلا کسی مثل یوسف اباظری جرأت کنه مقابل این نیروی توفنده فاشیستی بلند شه و حرفی بزنه. بله. و اونجا حرف امثال اباظری رو کسی توی دستگاه حاکمه جدی گرفت، نگم حالا بالاخره اومدن دفعه بعد نمیذاریم بیان،
96 شد 98 و به موازات این تو اپوزیسیون ایران چه نیروی تقویت شد؟ خب اپوزیسیون ریستارت، نه جمهوری خواهان چپار، اپوزیسیون ریستارت بازیگر اصلی 96 بود. خب روح الله زم بازیگر اصلی بود. خب چه نوع کسایی که اصلا قرار بود خبر بگن، قرار بود بگه که الان نمیدونم چی پسر لاریجانی فلانجا دستگیر شد، فلان آخون با باجناقش لواط کرد، اون یکی نفرت چیز، اون یکی اومده مثلا چند فلان چیزایی خامنه‌ای ستاره میر طاهر داریم نمیدونم فلان، هنوز بعضیا میگن. و راه حل امنیتی ها چی بود؟ تو گونی کردن روح الله زم بود. حالا اونایی که از من اون موقع رفتم 40 و همین میگفتن آقای علیزاده روح الله زم تو گونی شد، تموم شد. یعنی یه بزرگترین دستاورد یک کشور 90 میلیون نفری و یه استیت پسا انقلابی این بود که روح الله زم رو تو گونی دستگیر کردن و آوردن ایران و کیف میکردن. جای روح الله زم اتفاقا اینترنشنال سوار شدش. خب اینا حواسشون نیست اون رسانه‌ای که جون میگیره یعنی یه چیزی داره، یه مخاطبی داره، یه پایه و مایه‌ای داره. جای اون ایران اینترنشنال سوار شد که اونم همین کارو میکنه. اگه روح الله زم میگفتش که آقای خامنه‌ای 3 نفره 4 تا بدل داره، این میاد میگه که اینا رفتن ونزوئلا، آقای بذارید فلان، جنس رسانه‌ای که ما میشناسیم. این دفعه چه اتفاقی افتاد؟ خب پس ما دیدیم توی از 96 تا 98 2 تا اتفاق افتاد. یکی این گروه جدیدی که غیر سیاسیه ولی درگیر منازعات خیابانی سیاسی شد، گروهی که اتفاقا قبلا تعلقات بسیار ایدئولوژیکی به جمهوری اسلامی داشته، خیلی از حامیان جمهوری اسلامی از اون گروه اجتماعی بودن. خب از یک طرف دیگه رسانه‌های اپوزیسیون بازیشون نداره، یعنی راست‌ترین و بی‌مبالاترین و در واقع خشن‌ترین رسانه‌ها اون صدا رو نمایندگی کردن. ما الان شوکه نشه کسی، هیچ که حق نداره بگی من شوکه شدم، هیچ که حق نداره بگی من ندیدم. خب بالاخره اون چیزی رو که ما به عنوان آدم‌هایی که خبر پیگیری می‌کنیم یا اطلاعات محدودی داریم می‌بینیم، حتما کسای دیگه هم قاعدتا باید ببینن. تو اگر نمی‌بینی خب یعنی تو حاکم بسیار ضعیفی هستی و از ما نمیتونی دفاع کنی. خب و در اسرع وقت باید جاتو عوض کنی. خب یعنی تو و میری اگر کوری، انقدر کوری که بدیهیات رو نمیبینی. ما توی 1401 گروهی از ما رو خواسته بودن پلیس امنیت، سوالشون این بود که شلوغ چرا میکنید؟ گفتیم ببین اون مهسا امینی هنوز فوت نشده بود، بچه عدالت‌خواه درسته؟ عدالت‌خواه گفتن شما شلوغ نکنید کشور به هم نمیرسه. یعنی طرف یا خیلی دونپایه بود یا واقعا دست ما گفتیم خب حتما یه آدم عاقل‌تر پشت اون هست که میبینه. خب نمیشه چیزی رو که ما توی سوشال میدیا و شبکه‌های اجتماعی میدیدیم دستگاه امنیتی بگه من این اصلا مقصر شمایی، تقصیر شمایی. وایس من میخوام یکی از این ویدیویی که از ماه شهر گرفتی سال 98 نشون. خب اینجا ببینید در واقع این آخرین خونه یه بافته، بعد میخوره به نیزارها، این نیزارها شروع میشه. در نتیجه حالا خیلی جالب از این جهت که نشون میده که این بافتی که آدمایی که آبان 98 اومدن بیرون از دل چه وضعیتی اومدن بیرون. این خونه ها نوسازه، متا بافت فرسوده است، اینا فکر نمی‌کنم بیشتر از 10-12 سال عمر داشته باشه. این جالبه دیگه. همینجا هم حالا بحث این بود که آقا اینا بالاخره از الاهوازیه سلاح گرفتن یا از بصره رفتن سلاح خریدن، سعودی بهشون پول داده و غیره، ولی خیلی واضحه شرایط مادی تحقق پیوستن یک جناح حتی به گروه تروریستی، حالا اینا که اصلا تروریست نبودن، که اینا آدمای معمولی ماهشهر بودن که تو اون منطقه، من چون رفتم اون منطقه ایران، نه من تو جنوب عراق رفتم و اومدم، اولین جایی که رفتم مهمونی که رفتم اول از همین رفتم سلاحاشون به من نشون دادن به عنوان افتخار. خب بچه‌شون آوردن، پسر کوچیکشون آوردن،
اومدن ما بالا پایین کردیم و بازی کردیم، بعدم مثلا شب سلاح رو بردن یک مجموعه سلاح. اون منطقه اصلا سلاح رو خیلی دوست دارم به عنوان چیز دکوراسیونه. ولی سوال اینه که آقا اصلا این سوالی که خود انقلاب 57 چجوری پیروز شد، اتفاق افتاد، این همه گروه‌های چریکی منصورون و تو سکولارها چریکای فدایی خلق توی این ور آقای محسن رضایی و غیره که بودن، شرایط تحقق پیوستن به کار مسلحانه چیه؟ اینه که تو احساس می‌کنی راه دیگه مقابلت نیستش. یک، از نظر مادی و اقتصادی به ته خط رسیدی. دو، حاکمیت هیچ گوش شنوایی نداره. سه، هیچ افقی برای اینکه یک سال بعد وضع بهتر میشه نداری. تو فقر رو تحمل میکنی ولی نداشتن آینده رو تحمل نمیکنی. درسته؟ یعنی یه چیزی رو فراموش کن، ماهشهر شهر فقط فقیری نیست. اینجوری نیست که زاغ داشت. ماهشهر، منطقه صنعتی ماهشهر مثل بالا شهر تهرانه. خب به لحاظ خونه و امکانات و کافه ها. چرا؟ چون تمام مدیران پتروشیمی و مهندسان پتروشیمی اونجا خونه دوم دارن. خب خونه دارن دیگه اونجا. و اون کسی که توی این زاغه ها داره زندگی میکنه و اون آلودگی وحشتناک رو تو ماهشهر داره تحمل میکنه، کسی که داره با پتروشیمی ها قد 2 تا یه پل فاصله داره، 3 کیلومتر فاصله داره با اون منطقه صنعتی که ماشینای خیلی عجیب و غریب داره. یعنی ما راجع به یک شهر فقیر حرف نمیزنیم، ما داریم راجع به یک شهر بسیار ثروتمند حرف میزنیم، راجع به شهری حرف میزنیم که امکانات عجیب و غریب داره. یعنی مثلا بعضی کافه هاش با کافه های فرشته تهران برابری میکنه، بعضی از نمیدونم این باشگاه هاش و مزوناش و اینجور چیزها. و در کنار اون خب فقر و حاشیه نشینی گسترده هم وجود داره. خب و خب این چیزی نیست، این چیزی نیست که حتی مسئولین خود ماهشهر ندونن. این چیزی نیست که حتی اصحاب پتروشیمی تو خود ماهشهر ندونن. در نتیجه بخوام بگم ما با من یادمه که اون موقعی که اونجا اتفاق افتاد، من بعدش به مصاحبه داشتم با میلاد گودرزی که رفته بود تو ماهشهر مصاحبه کرده بود با اینها و اولین نفر بود، چون همین فضای الان هم بود دیگه. حامیان میگفتن که آقا اینا همشون به قول معروف تروریست بودن و یه ماهی یه حالت شوکه‌ای بود تا اینکه میلاد گودرزی به عنوان کسی که معتمد جمهوری اسلامی هم هستش، خودش بسیج دانشجویی بوده، بچم حزب اللهیه، با سپاه آشناه، جرأت کرد تو آوان تیوی تو دوربین دست گرفت و رفت اونجا و اون جمله‌ای بود که دیگه نمیکشه، اون جمله خیلی معروفی که وایرال شد، درسته، اون آدما تو ماهشهر و ترکید و بعد آدما تونستن جرأت کنن حرف بزنن که آقا بالاخره پشت این قضیه اقتصادی بوده. سال 98 بود، الان سال 1404. نابرابری‌های اقتصادی از اون موقع بیشتر شده که کمتر نشده. پروژه بناپارتیسم از درون به واسطه رئیسی شکست خورده و کنار گذاشته شده. باز برگشتن به یه نسخه رقیق‌تر از روحانی و مطلقاً هیچ افق برون رفتی از اینجا وجود نداره. درسته؟ برای این به نظر میاد که جامعه در حالی به سمت یک ضد انقلاب داره میره و میخواد ویران کنه انقلاب رو، چون هیچ افق انقلابی نیستش که حاکمیت محکم وایساده بر سر حفظ وضع موجود. و اینجا من فکر کنم تنها راه موجود اینه که واقعا یک در واقع شبه انقلابی از درون اتفاق بیفته، بدون میگم بالا بخاطر کسایی که هنوز میخوان ایران فرو نپاشه، جمهوری اسلامی فرو نپاشه، مردم عادی، ولی بدون تغییرات، بدون جلو گذاشتن نوعی از برون رفت، اینکه جامعه داره حرف میزنه، زنده است، صداش میرسه، ما شانس نخواهیم داشت. الان ایران اینترنشنال میخواد به قول خودشون مردم ایران کسایی باشن که اینا نشون میدن به عنوان مردم که میگن مرگ بر خامنه‌ای، جاوید شاه، ترامپ بیا بمباران کن اینجا رو، و جمهوری اسلامی هم میگه آقا مردم همونن که میگن جانم فدای رهبر و همه خفه شید، هر وقت ما خواستیم تو 22 دی میاین. مثل اون عکسایی که من دیروز نشون دادم، اگه پلاکارد هم ببرین که مرگ بر فاسد، میام بهتون تذکر میدیم آقا این الان وقت پلاکارد نیست، وقت وحدت ملی است. خب وقت پلاکارد مبارزه با فساد نیستش. خب این مجموعه وضعیته. حالا چه راه برون رفتی از اینجا هست؟ امیر میخوام میخواد ایجابی حرف بزنیم، چون من فکر میکنم که حالا یا میخواد یه خورده بیشتر آسیب شناسی کنیم، بیایم بگیم که آقا یه نکته‌ای که اینجا هستش اینه که امنیتی ها شکست خوردن.
امنیتیایی که تقریبا ایران رو به تسخیر خودشون درآوردن. حالا هر کسی که ایران زندگی میکنه میدونه، من بارها مقاله نوشتم گفتم آقا امنیتی‌ها پاشون رو از روی سیم رسانه بردارن، از روی سیم صدا و سیما بردارن. خب به آدم‌ها نگن چی بگو چی نگو، تلفن رو هیور ندارن. امنیتی‌ها بودن که میخوام شکستاشون رو بگم. امنیتی‌ها کسایی تو اطلاعات سپاه، تو وزارت اطلاعات، تو اطلاعات قوه قضاییه، تو حراست‌های مختلف نشستن با یه مغز تقریبا فندقی. امنیت میتونه خوب باشه، CIA امنیت داره، موساد امنیت داره، MI6 امنیت داره، ولی از توی دکترای آکسفورد، هاروارد، MIT دانشگاه مختلف میارن توش جامعه شناس دارن، انسان شناس دارن، متخصص رسانه دارن، متخصص هوش مصنوعی دارن، متخصص به قول تو نوروساینس و کوگنیتیو ساینس دارن، متخصص نشانه شناسی، کالچورال استادیز و ده ها چیز مختلف دارن و میتونن مهندسی اجتماعی کنن. خب و اینجا نمیتونه، اینجا شکست خوردن با مهندسی اجتماعی. مثال قبلی سالها از دهه 90 بعد از اینکه سال 88 رفتن و نیروهای ارگانیک سیاسی که بیشتر به اصلاح طلبان نزدیک بودن رو گرفتن، زندان کردن، خفه کردن. نیروی امنیتی ایران رفتش برای پر کردن خلأ نداشتن مراجع اجتماعی تو ایران، رفت سلبریتی استخدام کرد. خب اون پسر خوش قیافه‌ای که تو برنامه مشابه ایکس فاکتور تو ایران، ستاره شو، اونو آوردن، اینو آوردن. خب گفتن آقا شما بیاین، هواتون هم داریم، هر غلطی هم خواستین بکنین، پرونده دختربازی دارین، گرفتنتون اینور تو معمار، ما اصلا شما ایمنی کامل دارید. خب مسئولیت بهتون میدیم، عشق کنین، فقط بیاین تو تلویزیون این نقشو بازی کنین. سر 401 سر زن زندگی آزادی هژمونی ایران اینترنشنال و براندازا اینقدر قوی بود که اینا چرخیدن. ازشون فرخ نژاد در اومد. فرخ نژاد پدیده است که نماد و سمتوم و دردنشان شکست پروژه امنیتی های ایرانه. کسی که تا اینجا خورده بود، من که باهاش وارد دعوا شدم و عصبانی شدم، من مصاحبه کرد، گفت من $10,000 در ما برای بچه‌م تو آمریکا نمیتونم بفرستم. $10,000 برای بچه‌اش تو آمریکا نمیتونست بفرسته. برام گفت من یه موی گندیده بچه‌مو به 85 میلیون ایرانی نمیدم. خب بازم امنیتی‌ها پشتش محکم وایسادن، اومدن گفتن علیزاده چرا این مأمور MI6 و غیره حفاظتش کردن تا اینکه 401 بلند شد رفت اونجا. بقیه چیزام همینه. آیه خراسانی، فهم امنیتی های ایران که مثل اختاپوس هم رو همه جا وایسادن، حتی بیت رهبری هم امنیتی، نگاه امنیتی کنترل میکنه. برای همین که آقای خامنه‌ای خودش هم بخواد سخنرانی کنه و بیاد میزانسن بذاره، اگه به اونا باشه مثلا نمیتونه. اینه که هیچ فهمی از جامعه نداره. درسته؟ اینو برای من میتونی باز کنیم با من جامعه شناس، اینکه امر امنیت تو این سالها در تضاد و از بالا رو جامعه ساخته شده، نه ارگانیک و همراه جامعه. آره در واقع امنیتی ها خیلی ضد امنیتی رفتار کردن. شما امنیت که چیز نیستش که مثلا فرق دولت با مثلا یه راهزن که بگه مافیا با مافیا. آره مافیا همینه دیگه. دولت میدونه رسانه مسئله امنیتی، قضا مسئله امنیتی، اقتصاد امنیتی، هوا امنیتی، محیط زیست امنیتی. اصلا دولت ملت این مقوله امنیتیه، مرز امنیتیه. خب در نتیجه شما نمیتونید، ما امنیتی به این معنا نداریم. اتفاقا امنیتی ها با تأکید برای اینکه امنیت کشور دست ماه، خب و بقیه مسئولیتی بابت امنیت ندارن و ما میگیم که کی کجا بره چی کار کنیم، در واقع از کشور امنیت زدایی کردن. خب چرا؟ علتش اینه، ببین الان همین صدا و سیما یا رسانه خب خیلی ضد امنیتیه. خب یعنی چی؟ یعنی مرجعیت رسانه‌ای رو از کشور چیز کرده، اعتماد تمام کار کرده. حالا ولو توش کلی 500 تا آدم خیلی امنیتی هم توش باشن، مهم نیست که شما آدمای امنیتی رو ببرید توی مجموعه، به اون مجموعه با آدمای امنیتی خصلت امنیتی پیدا نمی‌کنه که، یعنی امنیت بخش نمیشه که. اتفاقا شما باید با آدمای غیر امنیتی امنیت بسازید. خب یعنی شما باید کاری کنید که پرستار، پزشک، رسانه‌ای، بلاگر، کارگر اون دغدغه امنیت داشته باشه. و این مثال قنباری ها، مثلا مثال فرخ نژاد زدی. خب من آخرین مثالی که اتفاقا باعث چیز شد، یعنی من به لحاظ شخصی واقعا اعصاب خورد کن بود برای من، این پدیده زارچی بودش. خب ما چه پدیده‌ای داشتیم؟ خب شما نگاه کنید، یه آدمی بود، من یه تیپ دارم میگم، از اینا زیاد دیدیم توی دانشگاه. خب کیا بودن؟ از این بچه خوبا، بچه مذهبی ها،
که نمیدونم خیلی هم به چی میگن تو عمرشون کار سیاسی نکردن. خب بعد چیز بود، احتمالا هوادار خیلی سفت و سخت آقای خامنه‌ای بودن، خیلی در واقع چی میگن مدالش رو تقدیم کرده بود به آستان قدس رضوی و اینا رشد کردن. اینا تو اولین حادثه سیاسی که وقتی که یه مرجعیتی پیدا میکنن، چون هرگز طرف کار سیاسی نکرده بود، توی مثلا 40 و چند سالگی به عنوان نخبه هم گفتن به به نخبه نظام چقدر خوب، این میتونست خارج از ایران باشه، عجب نمیدونم چه طاووسی. با اولین پخ سیاسی طرف میره اون طرف و میخواد انتقام همه چیز رو بگیره، در صورتی که طرف جزء چیز بود، خودی بود. خب نمونه دیگه همین کمپینی بود که راجع به آقای مدنی زاده راه افتاد. خب که باز هم ما دیدیم که آدمای خیلی چه میدونم آدمایی که تو عمرشون کار سیاسی نکردن، یعنی تنشون به تن درگیری های سیاسی نخوردش، اینها یهو به عنوان سرمایه های نظام و چه نخبه های چقدر خارق العاده به شکل خیلی ایدئولوژیکی فروخته میشن به کشور. چه نتیجه میخوای بگیری؟ تو تمام این سالها مهمترین آدم هایی که دعوای سیاسی کردن توی ایران، خب تعهدشون به امنیت ایران به مراتب بیشتر بود. آدمایی که زندان رفتن تو ایران، سالها زندان رفتن. این تعهد آقای زیدآبادی که نظریات سیاسیش با من و تو مثلا یک دریا فاصله داره به مسئله امنیت توی ایران، خب زمین تا آسمون با این دردونه ها فرق میکنه. تعهد آدم مثل لیلاز که توی 88 زندان رفت، زمین تا آسمون فرق میکنه. تعهد تمام کسایی که آقای دوستانی که تو چپ بودن قبل از در واقع، من میخوام بگم اتفاقا درسی که ما گرفتیم این بودش که فعالان سیاسی داخل ایران، مهم نیست چقدر نظرشون به ما نزدیک بودش، فعال سیاسی بودن، درگیری سیاسی داشتن توی داخل ایران. خب اونها تعهدشون به امنیت به مراتب بیشتر بوده. و حالا کاری که اتفاق افتاد چی بودش؟ کاری که اتفاق افتاد این بودش که ما اتفاقا فعالین سیاسی رو همه رو بیرون کردن. خب گفتن ببین تو که سابقه سیاسی داری، گم شو، تو غلط کردی، برو پی کارت. دانشگاه رو تبدیل کردن به یک جای بسیار اخته‌ای که امثال زارچی توش پرن. زارچی یعنی چی؟ یعنی کسی که قبلا پای منبر پناهیان می نشست 2 سال 4 سال پیش، اتفاقا بعدش هم نمی اومد از سفارت بره بالا، بعدش منبرش رو عوض کرد، از پناهیان رفت پای منبر آقا میری نشستش، بعدش دیگه منبر رو کلا بوسید گذاشت کنار، گفت یا امام علی، من خودم حامی امام علی ام، نمیدونم دوستدار امام علی ام، رفت اونور و توی چند ساعت یک سال تبدیل شد به کسی که مثلا درخواست حمله خارجی بده. اینجوری نیست. شما آدما رو از سیاست بیرون کنی، آدما و به آدم‌های چیز به این اتفاقا نظام گزینش تو ایران باید این باشه. خب یعنی اتفاقا نظام گزینش باید مبتنی به این باشه که کی دعوایی است، کی درگیر دعواهای سیاسی داخل ایرانه. نمیشه شما سر سفره شام یهو برسی و بگی که خیلی خب من ما رو ببین چه رنجی دارم، چه رنجی داشتی، فلان شده. خب تو به واسطه بهایی که جمهوری اسلامی بهت دادش، خب تو تمام این بانک‌ها پروژه های کلان گرفتی، جز پول و خدمات و پست و سمت از این کشور چی گرفتی؟ چیز آوردی. فکر کنی مثلا ایران آدم کم داشتش، نخبه کم داشتش، بچه باهوش کم داشتش؟ بهترینای این آدما، بهترینای این باهوشترین بچه‌های ایران جز کسایی بودن که اتفاقا فعالیت سیاسی داشتن. فرق این آدم با همین کسی مثل پرستو فروهر دقیقاً همینجاست. یه جای اینا چیز شدن، درگیر دعوای سیاسی با ساخت حاکمیت شدن و یه سنتی دارن، از یه سنتی میاد. خب بالاخره مصدقی میشناسه، شی تیوی بچه‌های بعدی هم نیستن، ولی نوشته که پرستو فروهر فعال سیاسی ضد انقلابی، نشون میده که حتی این نیروهای رسانه‌ایشون هم تاریخ نخونده. اولا بابای پرستو فروهر عضو شورای انقلاب بود. بابای پرستو فروهر زندانی سالهای متمادی شاه بود، تا جایی که دیگه تو اتاق براش، چون وکیل بود، براش دفتر درست کرده بودن تو زندان. خب موکلین هم میرفتن بهش سر میزدن و برمیگشتن. خب و پرستو فروهر کسیه که با اینکه به قول معروف سر قتل‌های زنجیره‌ای پدر مادرش رو کارد آژین کردن، رفت و اومد و برای یه چیز
پافشاری کرد هر سال باید مراسم پدر و مادر من اونجا برگزار شه. خب هر سال باید مراسم برگزار شه و این بیچاره‌اش کردن. هر بار که میرفت اونجا مراسم رو برگزار کنه این امنیتی ها این رو به گریه مینداختن و در لحظه‌ای که بچه‌های آقازاده هاتون الان از ترس اینکه توی غرب بهشون حمله نکنن دارن با رضا پهلوی بیعت میکنن، پرستو فروهری که میاد رنجش رو اونجا تو بی بی سی به میان میذاره، گریه میکنه و میگه که نباید رفت پشت سر آمریکایی که میخواد اینجا رو بمباران کنه و اون فلان شده هایی که از دل اون لپ جمهوری اسلامی و رانتاش و بورسیه هاش و غیره اومدن، همه رفتن زود با پهلوی بیعت کردن یا جایی وایسادن یه مرگ بر خامنه‌ای گفتن که یه موقعی تو انگلیس کسی بهشون سخت نگیره. خود منی که 17 ساله که نتونستم برگردم اینجا وایسادم با این آدمخورهای سلطنت طلب که 24 ساعته میگن تو خیابون بگیریم سر بچه 3 سالات رو میزنیم، وایسادم دم درگیر میشم. خب و من رو توی داخل ایران دعواست که این MI6 یا این سیاس توف به روی همتون با هم دیگه که ما آدم‌هایی که غیر خودی بزرگ شدیم. یعنی من تمام دهه 60 گفتم یه جایی نوشته بود که این پدرش تواب بوده. خیر، من تا سال 67 هر کسی در خونم رو میزد منتظر بودم بیام پدرم رو ببرم و اعدامش کنن. من و خود پدر من خب با این نگاه، ولی هیچ وقت نگفت جمهوری اسلامی باید نابود شه. خب یعنی اون فهم ملی رو من از اونجا گرفتم که آقا تو میتونی در مزان و در خطر و در معرض اعدام جمهوری اسلامی باشی و همزمان یک فهم ملی فراتر از این داشته باشی که آقا این هست ولی تا زمانی که نیروی واقعی بیاد که بتونه وضع رو بهتر کنه من نمیخوام اینجا ویران شه. و این در پرستو فروهره خب و در خیلی دیگه نیست. برای من این نقطه مهمیه. اینجا به نظرم جایی است که آدم‌ها باید دورش جمع شن و به نظر من توی بدنه حامی نظام هم عاقل‌های خیلی زیادی هستن که میدونن ادامه وضع موجود، میدونن ادامه فساد موجود ممکن نیست، میدونن که حکومتی که زورش به 20 تا 25 تا تراستی نرسید تو دبی، که همین الان تو این 20 روزی که مردم دارن بچه خاک میکنن اینا کوک میزنن، ویسکی میخورن. پسر فلاحیان میگم، پسر محمود علوی دو تا وزیر اطلاعات رو دارم میگم، خب پسر محسن رضایی رئیس سابق سپاه رو دارم میگم و توی برجاشون تو برج خلیفه نشستن. به قول اون آقای حریچی خیلی خوب گفت اینا بالاخره نفت میفروشن، نمیتونن برن جای قراضه که بعد دفتر بزرگ بگیرن، منشی خوشگل استخدام کنن. با اون فرهنگ عوض میشه، سرمایه، روابط فرهنگی رو عوض میکنه. طرف از هیئت بلند میشه بره اونجا، بعد همین دست زیر ساتور، چون اونجا امارات مثل ایران نیست، مثل ایران اون امنیتی امارات از اون پسر آقای وزیر اطلاعات سابق 7 تا ویدیو هم داره. خب میگه بیا اینجا ببینم پول الان برنمیگردونه ایران‌ها، بعد کمبود دلار به وجود میارن و فلان. و حکومت الان نمیدونه، الان حکومت جوابش به همه چیز امنیته، تیرباره، ترسه. ما همه حرفمون اینه حکمرانی در قرن 12 نبود. برید تاریخ بیهقی بخونید، فهمشون از حکمرانی چند وجهی تر بود. تو ایران نهاد حوزه، نهاد علما یا حوزه و علما، نهاد ارتش، نهاد بازار، نهاد دیوان، نهاد دربار، این 5 تا با هم دیگه سینکرونای با هم دیگه کار میکنن، هارمونی داشتن. تو الان این هارمونی رو از بین بردی اینجا تو قرن سال 2026. برای همین که حکمرانی که نمیتونه فقط همه چی رو ول کنه، چه کنم لحظه آخر تیربار برداره بیاره تو خیابون. این شکست حکمرانی و یک امر ترسناکه و اون حامیان نظام هم میدونن که آقا این باید تکون بخوره. برای همینه که چی میشه که من میگم من به عنوان کسی که امید داشتم با جبرائیلی اومدیم اینجا، بخاطر آقای جبرائیلی من باش سلامی داشتم، ولی اومدیم یک نفر تو نظام پیدا کنیم باش سیاست ورزی نیابتی کنیم که آقا یکی بیاد صداش برسه. من معتقدم که الان هیچ کی در داخل صداش نمیرسه، ولی بدنه صداش ممکنه برسه، چه بدنه حامیان نظام چه بدنه مخالفان نظام. چون بین آدم‌هایی که توی 22 دی تو خیابون بودن و آدمایی که 18 دی تو خیابون بودن، به رغم اینکه یکیشون میگفت جاوید شاه و یکیشون میگفت جاوید خامنه‌ای، شباهت‌ها خیلی زیاده. جفتشون بدون اینکه بدونن از یک چیز رنج میبرن، از شکل‌گیری نظم اقتصادی غارتی و غیر مولد و سرمایه‌داری غیر مولد. چون سرمایه‌داری مولد بود بالاخره اون تریکل دانی که این اقتصاد بازاری‌ها میگن به اتفاق میافتاد. چرا اتفاق نمیفته؟ چون تا چیزی جمع میشه خارج میشه. به نظرم بین اینا امر مشترک هست و بین همه فهمی برای
ضرورت اصلاح هست. حالا اینکه الان اصلاح باید الان انجام شه یا باید وایسی اول این وضع امنیتی از التهاب خارج شه و غیره، ولی این اصلاح باید انجام شه و این اصلاح رو من نه به آقای خامنه‌ای امید دارم دیگه در 86 سالگی، نه به علی لاریجانی امید دارم، نه به سپاه امید دارم. سپاهی که نتونست از فرماندهان خودش دفاع کنه. خب حالا لیلاز هم میگه سپاه بناپارت و غیره. من فکر می‌کنم این بناپارت حتی اگه بخواد شکل بگیرم، اراده شکل گیریش از جمهور مردم بیاد، از جمهور مردم، از پایین باید بیاد، از مردم عادی باید بیاد. خب و اگر این نیاد، یا این جمهور اراده تزریق میکنه یا از بیرون اجنبی اینجا رو ویران خواهد کرد با کمک اون غارتگران داخل. این مثالی که زدی مثال خیلی خوبیه. من اتفاقا گفته آقای حریری رو شنیدم که درباره اینکه درسته زندگی اینکه پسر محسن رضایی باشی یا پسر کیک باشی که تضمین نمیکنه که چه تعهدی به ایران داشت. خود تراستی شدن اما همه رو آخوندم تراستی میکنه و اتفاقا این وای میسته روبروی اصرار پرستو فروهر به اینکه مراسم پدر مادرش رو برگزار کنه. اینکه یه آدمی میاد ایران میخواد مراسم برگزار کنه، میخواد چیز کنه، اتفاقا گره خورده به اینجا. خب اگر میتونست نکنه، میتونست بره مثلا آنتیگونه است دیگه. آنتیگونه اصلا اصل قضیه، اصل ماجرا زمینه، مراسم خاکسپاریه، اصل داستان اونه. خیلی نکته مهمیه این تقابل این دوتا. و میتونست به چیزش کنه، بگه که آی من چیزم الان جای شیرین عبادی باشه، خب هر جای دیگه. و این نکته مهمیه. من حرفم اینه که اتفاقا مخاطبان پرستو فروهر الان باید بیان وسط میدان. خب یعنی کسایی که از جمهوری اسلامی بدشون میاد، حالشون از جمهوری اسلامی به هم میخوره، حالشون از آخوند به هم میخوره، خشمگینن، اما بچه هاشون براشون مهمه. خب اما خون آینده این کشور براشون مهمه. ببین ما روبروی یک نیروی در واقع قرار گرفتیم که اون نیرو داره میگه که خب ایرانی کشی، بمباران، ما میایم شما رو میزنیم و ما میدونیم و هر کسی که میخواد ایران لیبی نشه، ما تو لیبی شدن و سوریه‌ای شدن فاصله ای نداریم. همه اینا به واسطه این خواست سلبی همه یه مردمن. یعنی همه هر کی که میخواد که ایران لیبی نشه، الان ما تو یه گروه هستیم و به نظر من این صداها الان باید بلند شه. خب من که نباید معطل فلان سردار یا فلان سیاستمدار عقب مونده بشم که بیاد تو تلویزیون یه چیزی بگه که من بگم آخ چون این الان قرار امنیت ما رو تامین بکنه یا تامین نکنه. خب در نتیجه الان اتفاقا پرستو فروهر باید تکثیر بشه. خب هم در قالب تمام کسایی که خب نمیخواد ایران لیبی بشه، نمیخواد ایران سوریه بشه، از جمهوری اسلامی بدشون میاد، برای اینکه اولین گام اینه که ما میگیم آقا ما صاحب امنیت خودمونیم. خب ما کاری نداریم چیزه، ما اجازه نمیدیم، ما میخوایم خودمون این آخوندا رو میاریم پایین، پوستشون رو میکنیم، انقدر میجنگیم، 100 سال مراسم برگزار میکنیم، سال 101 خرخرهشون رو میجویم. خب ما صاحب امنیتیم، اجازه نمیدیم این حق رو کس دیگه به اومده. ببین اون طرف تصویر وحشتناکیه. در فانتزی ترین حالت امریکا میاد آخوندا رو دود میکنه، جمهوری اسلامی رو تبخیر میکنه مثل هوا و سکولارترین، دموکرات-ترین، نمیدونم اینجا کشور جهان رو اینجا میسازه. خب در تخیلی ترین حالت ممکن. خب یه چیزی شما به عنوان یه مردم چه داوری درباره خودتون میکنید؟ اصلا این کشور لیاقت همچین چیزی رو نداره. خب یعنی اگر ما نمیتونیم به عنوان یه مردمی که اینجا زندگی کردیم، رنج کشیدیم، جنگیدیم، دعوا کردیم، خب کشورمون رو تغییر بدیم، سیاستمون رو تغییر بدیم، اصلا یه همچین چیز، اصلا سوای این که همچین چیزی غیر ممکنه، معلومه غیر ممکنه شکل، چون مثلا سزاواری تاریخی همچین چیزی رو نداره. خب در نتیجه من به نظرم اتفاقا تمام آدم هایی که مثل پرستو فروهر، مثل رضا فانی یزدی، مثل هر کس دیگه همیشه به آلترناتیو جمهوری اسلامی فکر کردن، الان باید یه کار بکنن. الان جلوی نیروی توحش باید وایستن، چون ما میدونیم یه نظم جمهوری اسلامی به عنوان یک نظم، حالا فردا ممکنه اسمش جمهوری اسلامی باشه، ولی این نظمی که ما میشناختیم به عنوان امر کهنه
از بین رفته. خب و فردا و در این از بین رفتن نیروهای وحشتناکی، نیروهای همیشه در این گذارها نیروهای هولناک میان وسط. اولین کار ما اینه که جلوی نیرو هولناک رو بگیریم، حتی اگه خودمون نمیتونیم نظم جدیدی ایجاد کنیم. خب یعنی نباید بذاریم یک نیروی هولناک، یک نیروی وحشی به واسطه اینکه زورش از نظم کهنه قوی تره صاحب این در واقع وضعیت گذار بشه. اولین کار ما اینه که ما جلوی نیروی توحش رو بگیریم، جلوی نیروی وحشت رو بگیریم و اجازه بدیم و کمک کنیم این نظم قدیم بتونه نظم جدیدی بشه، بتونیم نظم جدید رو نظم بهتری بسازیم. فراموش نکنیم همیشه جوامع تو این لحظه فریب میخورن، یعنی فکر میکنن که وقتی که نظم قدیم داره میفته و نیرو وحشی میاد، خب فکر میکنن اگر برن کنار نیروی توحش وایستن، خب میتونن اون نیروی توحش رو، نیروی وحشیه رو بعد از سرکوب نسل جدید باهاش وارد یه قراردادی بشن. دسته که این اتفاق نمیفته، قطعا این اتفاق نمیفته. من فکر میکنم وظیفه اول اینه، کاری که پرستو فروها رو امثال اون کردن از این جهت بسیار مهمه که رفتن ایستادن گفتن غلط کردی نیروی خارجی بیاد اینجا، غلط کردی آدمی که تو 47 سال گذشته یک ثانیه کار سیاسی نکرده، یک اپسیلون هزینه نداده نمایندگی مردم ایران رو بپذیره. خب این دوتا غلط کردیم خیلی مهمه. من فکر کنم اولین گام تمام نیروهای عاقل ساکت، نیروهای عاقل خاموش، نیروهای عاقل دلزده، نیروهای عاقل خشمگین، همشون کارشون اولین گام اینه که بیان بگن غلط کردید، ما نمیذاریم همچین اتفاقی بیفته. گام دوم اینه که اتفاقا نیروهای عاقل یاغی‌تر بشن. خب ما این بسیار برام مهمه. آقا ما خودمون رو پاره کردیم، حالا ما که کسی نیستیم، بارها تو این کشور اتفاق افتاد، ولی تو این نمونه اخیر ما خودمون پاره کردیم که آقا این جراحی اقتصادی که شما گره زدید معلومه فاجعه می انجامه، معلومه سوار میشن روش. خب نکردن، نخواستن، بالاخره اگر منافع نذاشت و این حالا من این بگم اینا، خب برای همین دارم میگم اصلا بحث از سمت از سطح اپیستمیک و معرفتی باید خارج شه، بحث باید رسما سیاسی شه. بحث معرفتی هم خود ما به قول معروف میگم چون قدرتی نداشتیم این سالها پوزیشن و موضع به ظاهر معرفتی گرفتیم که آقا میخوایم نصیحت رو ملوک کنیم، به نظام بیاموزیم که آقا سرمایه‌داری جهانی چیز سختی است، خشنه، این نئولیبرالیسم چرا میکنه. آقا در داخل اصلا اون گوشه منفعتش نیست که بشنوه. خب تراستی میتونه استاد دانشگاه بخره، میتونه کل اتاق فکر بخره، میتونه کل دپارتمان اقتصاد فلان دانشگاه رو بخره. خب دانشگاه امام صادق رو میتونه کلش رو با جاش و با آش بخره. یه نکته وجود داره. این نکته چیه؟ تمام اینایی کسایی که منفعت میبرن درسته، بخش زیادی از بازنده ها ساکت شدن. خب ببین الان کسایی که ما با اونا کاری نداریم، اونا معلومه نفع میبرن. خب کسایی که معلوم بود میبازن، خب اینا باید بیان وسط این ماجرا. یعنی اگر تو تصور کن خب دعوای ما یک دعوای اقتصادی، یه دعوای شکلی میگرفت که این گروهی که نفع میبرن اینقدر ساده با 4 تا کاراکتر رسانه‌ای نمی اومدن در واقع عرصه سیاست آینده ایران رو معلوم کنم. این صورت بندی امنیتی از داخل ایران همه رو خفه کرد. خب تو بالاخره شما این بچه بسیجی هم بودی که میگفتی آقا من دیگه نمیخوام این سطح فساد رو تحمل کنم، من دارم تو قوه قضاییه کار میکنم، میبینم چقدر فساده. میخواستی داد بزنی، یه فراخوان میخواستی بدی، میگفتن نه فراخوان الان بدی ضد انقلاب. همین الان ببین این فضا استفاده خواهند کردن که ببین چقدر چیز ترسناکیه. یه تحسن کنید همینه. یادتون نیست 96 پایداری تو مشهد شروع کرد، 98 تو حزب الله شروع کرد، اینم ببین از جلو بازار شروع کرد. اخه جیزه هر تجمعی تو این کشور بلافاصله اسرائیل و آمریکا سوء استفاده میکنن. هر برین خونه تجمع نمیخوام، نمیذاره نیروی اجتماعی شکل بگیره. برای این به نظر من یه نکته خیلی مهم اینه که تو الان باید بتونیم و واقعا ما الان باید بتونیم یک وضعیتی رو صورت بندی کنیم که آقا به قول تو شروع حرف همه باید این باشه که مثل اونایی که میگن با اول بیعت کنی که من برانداز هستم با رضا پهلوی و بیعت کنی، اولش باید بگی که نه خیلی گنده به هر گونه دخالت خارجی. خب اصلا من وای میستم اینجا و مقابل هر نیروی فاشیستی، هر نیروی تبهکاری که بخواد دخالت خارجی رو دعوت کنه یا با سکوتش عادی کنه. میگم نرگس محمدی دعوت نکرده ولی با سکوتش عادی کرده، اینا واقعا تکلیفشون مشخصه. من وای میستم بدنم رو به عنوان یک سرباز ملی جلو میندازم و سینه سپر میکنم که تیر بخوره که نذارم اینجا
دخالت خارجی شه. مثلا این اتفاق حتی اگر همشون مردم عادی ایران بوده باشن دخالت خارجی توش هستش، چون ترامپ بود که گفت برید حمله کنید، آتش بزنید، the help is coming، کمک داره میاد. آمریکا بود که استارلینک فرستاد، CIA بود که به قول معروف توی اینترنشنال با موساد اومدن نقشه راه دادن و غیره و این صدا منعکس شد. حتی اگه پیاده نظام بودن همشون در داخل و مردم عادی بودن اونور به اونجا وصل بود، در حد 28 مرداد بود. ولی نقطه دومش چیه؟ نقطه دومش اینه که نیروهای داخل باید بتونن در عین امنیت خواهی حد اکثری و اینکه آقا ما نمیذاریم اینجا امنیتش به هم بخوره، چون امنیتی که مال حکومت نیستش. یه موقع بود حکومت میتونست امنیت برقرار کنه، الان حکومت امنیت رئیس جمهور خودش، امنیت رئیس سپاه خودش نتونسته مقابل اسرائیل نگه داره، زدن همشون ترور کردن. امنیت من نگه میدارم، من جامعه، همونطور که اول جنگ من جامعه رفتم از خوزستان دفاع کردم قبل از اینکه استیت بیاد. خب دومش چیه؟ دومش اینه که در عین این امنیت خواهی من دیگه من اصلاح خواهی حد اکثری دارم، من وضع موجود رو بر نمیتابم. خب من میخوام عربده بزنم و این حالا الان آقای خامنه‌ای اومده بود انسجام، وحدت و غیره، اون وظیفش حاکمه، اون سوورینه، اون باید بیاد بالا رو جمع کنه، مسئله خودشه. خب ولی من جامعه نمیپذیرم که قوه قضاییه بیاد گلدیران با 150,000 میلیارد تومان دزدی رو چه میدونم رد کنه بره. حالا تو این شلوغی‌ها بالاخره بهش حکم دادن برای 21,000 میلیارد تومانی که ما یک سال و نیمه توی جدال گفتیم الان اون کردن 1/10. حالا که دلار هم ارزون شد، اون موقعی که ما گفتیم 2 میلیارد دلار بود، الان کردن 21 میلیارد دلار که مثلا میشه با 100 میلیون دلار میتونه جمعش کنه یارو. خب اینو کمش کردم. ولی با این حال چون تو ایران فسادی نه، فساد جمهوری اسلامی نمیگه فساد نیستش، فاسدین رو میگیره، بهشون 10 سال وقت میده، قیمت دلار که رفت بالا اونا پولو برمیگردونن وقتی که 1/10 شده. درسته؟ برای به نظر من این جنبشی که بغل ایران از ایران حفاظت میکنه، همزمان باید از ایران مقابل این غارت داخلی هم حفاظت کنه. این کار پیچیده است و این نیازمند بازسازی جامعه داره. درسته؟ به عنوان من با حاکمان کاری ندارم، ولی به عنوان مردم مجبوریم این پیچیدگی رو بپذیریم، مجبوریم یاد بگیریم این پیچیدگی رو. ما از این جهت اتفاقات جالبی افتاد. ما توی سالهای اخیر، من همونطور که میگم پرستو فروهر باید تکثیر بشه، خب اعتراضات کارگری عسلویی هم باید تکثیر بشه. خب چرا مهمن؟ چون این دوتا هر دو به یه چیز فکر کردن، این که من چطوری حرف بزنم با در عین مرزبندی با نیروی خارجی، چطوری اعتراض بکنم در عین این که در واقع به نیروی داخلی اعتبار بدم. من به نظرم اتفاقا اینا تجربه های متعددی که تو ایران انجام شده، خب و آدمای بیشتری باید به این تجربه بپیوندن. الان همه ایرانی ها، تمام کسایی که حالا همه منظورم عمده مردم ایرانه، خب عمده طبقات متوسط به پایین تر 100% حق دارن که خشمگین باشن. خب همشون هزاران درصد حق دارن که سوگوار و نگران آینده باشن. ولی ما به عنوان یه ملت اتفاقا این لحظات بلوغ ماه، خب لحظاتی که ما میتونیم به عنوان این مردم بالغتر بشیم. شما فکر کنید توسعه یافتگی چیه؟ این توسعه یافتگی که به ما فروختن همینه. توسعه یافتگی برج و بالوی خلیفه نیست. توسعه یافتگی این که یه مردم چطوری بالغتر میشن و از این جهت خب مثلا چه میدونم شما حوادث ملی کشورها رو ببینید، اون تو مردمی دفعه دوام آوردن که تو اون حوادث تونستن بالغتر بشن، یاد بگیرن از در واقع حوادثشون. من فکر می‌کنم اتفاقا یه گام بزرگ به جلو اینه که ما خودمون مسئله امنیت رو دست بگیریم. خب و از این جهت باید بسیار تکثیر بشیم، در واقع این صداها بسیار تکثیر بشه و مهمتر از همه قبل این که جمهوری اسلامی به ما بگه این مسئله امنیتیه، بهش بگیم غلط کردی، این کار تو امنیت ما رو به خطر میندازه. ببینید سالها جمهوری اسلامی گفت این حرف نزن امنیتی میشه، این کارو نکن امنیتی میشه، ننویس امنیتی میشه، این حرفو نزن امنیتی میشه. خب ولی الان ما باید بهش بگیم تو غلط کردی فلان سیاست رو اجرا میکنی. خب چون معلوم شد حرف ما درسته، حرف مردمی که اتفاقا دارن میبینن درسته. خب چون هر کاری که اون کرد، نه هر کاری، منظورم این نوع سیاست هست. خب منظورم صدا و سیما است، منظورم سیاست اقتصادیشه، منظورم انواع و اقسام در واقع اشکال گزینش تبدیل به یک نیروی ضد امنیتی بسیار بزرگ شد. این که آقا این بالاخره اعتراف تلخیه، اونم این که دیاسپورای یک کشور
یهو اختیار صدای کشور رو دست بگیره و به مردم داخل کشور بگه برو به جنگ، برو به جنگ. این یکی از تلخترین لحظات کشور ما. این یکی از، من کاری ندارم کوبان باشیم، این لحظه برای ما تلخه. ما باید از این لحظه بگذریم. ما نمیتونیم زیاد تو این لحظه ما دردناکش اینه که بخش از نیروهای امنیتی طراح به قول معروف نظم امنیتی ایران این وضعیت رو ایدئال میدونن. من میخوام حرفی بزنم که احتمالاً شما خیلی که تو ایران هستم احتمالاً تصدیق میکنم، اونایی که یک بار بازجویی رفتن، چون نیروی امنیتی معتقده که یا رومی روم یا زنگی زنگ، وسط نداریم. خب میگه آقا اتفاقا چقدر عالی شد اپوزیسیون با تفنگ با قمه اومد تو خیابون، مردم ببینن، خب مردم ببینن بیان بغل ما وایسن. خب ما نمیخوایم اون وسط پرستو فروهرا باشن که مردم گیج شن. خب بهتر از همه اتفاقا اینه که این اپوزیسیونه اینجوری باشه، خب همینجوری باشه، بیاد با قمه با فلان و فلان و متوجه ویرانی نمیشه. ببین در اصل در سوریه هم همین بود. سوریه وقتی که داعش اومد عشق کردن، گفتن یس الان از ترس داعش همین بغل اسد دوباره. خب نگاه اجتماعی نیست، نگاه جنگ امنیتی است، نگاه اجتماعی نیست و این ممکن تو لحظه بحران جواب بده ها، ممکنه که سال 60 که جنگ بوده جواب بده، جنگ شهری بوده جواب بده، ولی بالاخره تو میخوای تو این جامعه زندگی کنی. این فرمول جنگ نه فرمول زندگی یک جامعه 90 میلیونی. اون موقعش هم جواب نداد، همون موقعش هم جواب نداد که اینا کارهای دیگه کردن. اصلا دهه 60 مردم زنگ میزدن، چیز میکردن، یعنی بخش زیادی از مردم وارد فضای امنیت اجتماعی شد. اون موقع تو مسجد داشتی، مساجد هنوز بی اعتبار نشده بودن، مراجع اجتماعی داشتی، الان که اون چیزا رو نداری که. در نتیجه به عنوان یک نیروی رفوزه باید وایسی کنار، خب، و بپذیری خب این سیاستت غلط بود، رفوزه شدی. تمام این منطقه با این سیاست رفوزه شدن. از رو دست اسد نبین، اسد رفوزه شد. از رو دست قذافی نبین، اونا رفوزه شدن. خب ما باید کار عجیب غریبی بکنیم، ما باید دووم بیاریم توی این وضعیت بدون اینکه رفوزه بشیم. دو راه وجود داره. اگر نیروی رفوزه عقب نمیشینه، خب عمده مردم ایران خب بگن که ببین تو که رفوزی بنظر اینجوری تو نمیتونی امنیت ما رو تامین کنی. خب ما باید یه کارایی بکنیم. خب ما باید یه کارایی بکنیم که به تو حالی کنیم. یه چیزای امنیتیه، یه چیزای بسیار مهمه. بیرون کردن امثال پرستو فروهر، نمیدونم فلان فعال کارگری، فلان فعال نمیدونم فرهنگی، فعالین زدن رفوزگی میاره. خب رفوزگی آورده چه اتفاقی چه اتفاقی قرار بیفته؟ تو الان روایت رسمیت اینه دیگه. روایت رسمیت اینه که من 4000 نفر کشته شدن، 3000 نفر شهید اعلام کرده. خب یعنی 200 نفر با من بودن. خب بقیه رو من نتونستم ازشون دفاع کنم. این روایت رسمی داره، روایت رسمی رفوزگیه. خب به عنوان نیرویی که ناکارآمدیش تو یک لحظه ثابت شده، مهرس شده و تو داری اعتراف میکنی. خب الان باید متواضعانه به خاطر امنیت ایران، به خاطر امنیت بچه‌های خودت، به خاطر امنیت خودت، چون تو هم نیروی داخل این کشوری، ما که نمیخوایم این نیرو رفوزه باشه، ما میخوایم این نیرو برنده باشه، چون برندگی اون نیرو به نفع همه ماست. ما میخوایم ایران بدون اینکه یک اسلحه از جای بیرون میاد امنیتش حفظ بشه. خب ما خیلی این عقل عملیه. ما میخوایم تهش برای ما مهم چیزی که اسلحه میخواد بیاد بیرون، باتون بیاد، کلاش نیاد، کلاش اومد دوشکا نیاد. برای ما مهم این مراحل. یه دوره این دوستان خیلی روشنفکر دهه 80 میگفتن بالاخره سرکوب فرقی نمیکنه، ما در زندان مفاهیم سرکوب بشیم یا در زندان واقعی سرکوب بشیم، نه فرق میکنه. خب که تو به درک تو زندان مفاهیم سرکوبی، خب فکر کن مفاهیم این که تو زندان واقعی سرکوب بشه چیز وحشتناکه. برای ما به عنوان آدمایی که زندگی واقعی داریم میکنیم این بسیار تعیین کننده است. بسیار این نکته که گفتیم خیلی مهمه، الان بحث رو تمام میکنیم. اینکه خود شورا گفته که 2427 نفر رو جمهوری اسلامی شهید اعلام کرده که از این تعداد رسما 200 نفرشون به قول معروف حافظان امنیت، پلیس و بسیج و غیره بوده و حالا احتمالاً تعداد بیشتری نیروهای بسیجی بوده که واقعا وقتی بهش فکر می‌کنیم من حتی
اینجا هم مو بر اندامم راست میشه که آقا چه حاکمیت، تکنولوژی حکمرانی، خرد حکمرانی چیه که بچه بسیجی 18 ساله رو پشت موتور بدون باتوم فرستاده وسط جایی که بگیرن و لینچش کنن و بسوزوننش و نابودش کنن و به قول معروف اون کارا رو باش بکنن. اصلا واقعا عقل امنیتی چی بوده؟ میگم یک شکست امنیتی بوده و همه حرفمون اینه که آقا نیروی امنیتی از اون اریکه تخت طاووس طاغوتیش باید بیاد پایین. خب این که برای همه تصمیم میگیره، برای هر سیاستمداری قالیباف رو شما قالیباف میبینید، ولی قالیباف مقابل اون امنیتی پشتش کسی نیستش که یه عروسک که تکون میخوره. خب پزشکیان رو اون پشتش که داره تکون میده. تمام این حاکمیت یه دیپ استیتی داره اون پشت که بهشون میگه کیو بیار کی نیار. الان پزشکیان رو کی براش آورد اونجا؟ انتخاب کی بود؟ مثلا آقای خامنه‌ای انتخاب کرد، خودش انتخاب کرد؟ نه، امنیتی ها عقلشون این بود که پزشکیان بیاد. میتونه بحث نهاد انتخابات تو ایران، نهاد انتخابات تو ایران، شورای نگهبان میگه که من گزارش امنیتی رو میگیرم، من از چند نهاد امنیتی گزارش میگیرم که آقای علیزاده رو تایید بکنم یا تایید نکنم. اونا میگن، اونا گفتن آقا پزشکیان خوبه، میتونه بحث تجزیه طلبی تو آذربایجان رو کاهش بده، لاتی راه میره، مردم دوست دارن و تو بحران بعدی میتونه جامعه رو آروم کنه. چقدر آروم کرد. خب حالا بحث من اینجا میخوام با اون تموم کردنش میخوام بگم یه حرف خیلی درسته، این که بالاخره همین کسایی که شهید خونده رو کسایی بوده که نتونست از امنیتشون دفاع کنه دیگه. درسته؟ این خیلی جمله دقیقی بود که شما گفتی آقای خراسانی، از امنیت تظاهر کننده ها نتونست دفاع کنه. اون تعداد باقی مونده چند نفر میشه؟ 690 نفر دیگه اومدن اون 2000 نفر رو کشتن. خب خدا پدرتو بیامرزه. پس تو یک فیلیر تمام عیار امنیتی بودی. از این نظر نیازمند بازاندیشی هستی و کمترش اینه که تو غلط میکنی از الان به پرستو فروهرهایی که وقتی میخوان وارد ایران شن حمله کنی، براشون بازجویی، براشون چه میدونم آقا بالاسری کنی و آزارشون بدی. بکش کنار. تو یه نیروی شکست خورده ای که تنها نقطه مثبت که امنیت بود رو به شدت درش شکست خورد. نکته دوم این که ما اینقدر جامعه کردیم، یه خطری که هستش اینه که الان دست اصلاح طلبا بیفته، چون اونها سالهاست خودشون رو صاحب جامعه میدونن. الان محمد فاضلی ها، الان روزنامه سازندگی ها، الان کسایی که میگم به قول معروف من اینجا بخوام به شما نشون بدم طنز تاریخ رو، کسایی که خودشون مسئول وضعیت هستن الان اومدن و به قول معروف اومدن طلبکار وضعیت هم شدن. بیا ببینید این روزنامه سازندگی که دیروز منتشر شد میگه در روزهایی که بیش از هر زمان دیگری به خبرهای دلگرم کننده و حال خوب محتاجیم، ایران عزیزمان یک پارچه شد. و پایینترش میگه چی؟ میگه که ایران در میانه یکی از غریب‌ترین زمستان‌های تاریخ معاصر ایستاده. وقتی از پنجره‌های غبار گرفته تحریب بیرون می‌نگریم، دانه‌های برف با صبوری عجیب از شانه‌های شهر می‌نشینند. گویی طبیعت مأموریت دارد تمام سیاهی‌های هفته گذشته را زیر عبای سیاه سپید خود پنهان کند. خب و بعد یادت میاد که فلان شده. تو آیا همون نبودی که هزینه جراحی گفتیم؟ تو همون نبودی که خون پاشیدی به صورت مردم در آبان 98 و همین الان هم پشت مدنی زاده، پشت این جراحان هستی؟ آیه جو خراسانی، چه تضمینی هست که حرفهای شما در مورد اجتماعی نبودن صدا و سیما و غیره به جای اینکه به جیب مردم واقعی، طبقات پایین، طبقات مادون متوسط و مادون متوسط و کارگر سرازیر شه، به جیب اصلاح طلبا، کارگزاران سازندگی و کارفرماهای امثال محمد فاضلی پروژه بگیر سرازیر نشه؟ من حالا بگم، من واقعا تو این لحظه‌ای که آدم ترومای جمعی داره، من خیلی شخصا سختم راجع به نیروهای داخل حرف زدم. ولی نکته خیلی مهمی رو داره میگه. ببین ما اینجا حرف زدیم که رسانه اجتماعی نیستش و بسیاری از دوستان اصلاح طلب رو این حرف زدن که جامعه فلان نمیدونم جنگ و جامعه نگه داشت. این حرفا خب خیلی جاها حرفای درستی بودش، اما به اندازه کافی اینا اجتماعی نبودن. میدونی چرا؟ چون اینا موقعی که پای سیاست‌های اقتصادی وسط میرسه یه نظرسنجی منتشر نمی‌کنن. یعنی اینا فکر می‌کنن اقتصاد یه امر غیر اجتماعیه. خب فقط رسانه است که امر اجتماعیه. خب اتفاقا نگاه ما اینه که نه، اقتصاد هم امر اجتماعیه. خب نمیشه اگر اقتصاددانان دانشگاه شریف به یک نتیجه رسیدن، غلط کردن به یک نتیجه رسیدن. خب جامعه شناسان دانشگاه تهران باید به یک نتیجه دیگه برسن. شما باید وقتی که میخواد جراحی، یعنی چی؟ خب جراحی بیخود که جراحی فرض بر این گرفتیم من مریض اومدم سراغ توی دکتر. کی گفته من مریض اومدم سراغ توی دکتر؟ تو اومدی سراغ من. خب اصل داستان که شما وقتی که میخوای یه جراحی به این عظمت انجام میدی، ارزیابی
ارزیابی اجتماعیت کو، پیوست اجتماعیت کو، نظرسنجیت کو، با کدوم سرمایه تو رفتی یهو 1/3 قدرت خرید ملت رو کم کردی؟ با کدوم سرمایه اجتماعی؟ شمایی که 24 ساعت میگید که به درستی هم میگید، خب آقای عباس عبدی به درستی میگه که جمهوری اسلامی مشروعیت لازم نداره، به کف مشروعیتش رسید، ما هم اینو میدونیم. خب این که به کف مشروعیتش، این که همچین تصمیمی مشروعیت سخت میخواد. تو برای اینکه به یک ملتی بگی که تو 1/3 نمیدونم 1/4 قدرت خریدت کم باید بشه، برای اینکه من میخوام دست فاسدا رو کم کنم، تو باید مشروعیت حد اکثری داشته باشی. خب در نتیجه اتفاقا بحث ما سر اینه که نه کمه. خب شما تو حوزه های بسیار اصول اصلاح در اصولگراها چیزن، دوست دارن حامیاشون بیان تو خیابون، توی مواقعی که خودشون دوست دارن، خودشون تشخیص میدن، بیان تو خیابون بگن ببینید اینا با ما، اینا چیزن. اینا دوست دارن توی جاهایی که ساحات که خودشون دوست دارن فقط اجتماعی بشه. اجتماعی ترین امر ممکن توی همه جای اقتصاده، خب بعد رسانه است، بعد امنیت، یعنی همه اینها اجتماعی است. پس من بخوام خلاصش کنم، الان به نظر من اولین پرسشگری بعد از اینکه این التهاب بشینه اینی که کدوم آدم‌هایی پشت این جراحی بودن. از این جراحی نگذرید، از اتفاقی نگذارید که فقط ذهنتون بره تو این که آقا بعد کی اومد، کی کش، کی برد. اینا ببین ریشه چی بود. کی اومد یه دفعه کاری کرد که دلار شد 160 تومن، کی کاری کرد که دفعه تورم به قول معروف غذا اومد تا این صد. چرا این کوپونی که اعلام کردن، این یارانه‌ای که تو یاران نقدی که تو حساب ریخته الان یه خورده التیام داده، حالا البته با افزایش قیمت دلار بعد از عید به پشم تبدیل خواهد شد، چرا اینو اول نریختن؟ چرا اینو آذر نریختن بعد بیان قیمتا رو گرون کنن؟ چرا این کارو کردن؟ چرا خواستن جراحی کنن؟ چه کسانی پشتشن؟ تک تکشون رو پیدا کنید. اگر سرنخ جراحی رو بگیرید به اصل مافیا میرسید و به نظرم سوالای خیلی مهمیه که اینا شاید واقعا شاید به اونور وصل باشن، شاید نباشن و غیره. اما اگر نگذرید از این سوالها و فقط توی ساعت امنیتی اون زد و خوردهای 18 دی بمونید، به نظر من ما راه به جایی نمیبریم. در صورت به نظر من سوال اصلی اینه دیگه، آیا جمهوری اسلامی این قضیه رو به عنوان یک میدان تیانمن نگاه میکنه یا اینکه نه؟ و من فکر میکنم که بدون فشار اجتماعی از پایین اون بالا اراده تیانمن ساختن از این رو نداره. یه هفته، 2 هفته، 3 هفته خود حرفای شعاری میزنن، شاید هم 1-2 نفر رو نمایشی بگیرن، ولی به قول معروف روزی از نو. ببینید اینکه سخنرانی آقای خامنه‌ای خیلی واضحه. از منظر حاکم میگه من نمیخوام هیچ خللی، هیچ تضادی بین نیروهای نخبه بالا سر اتفاق بیفته، با همین همه باید بغل هم دیگه باشیم، اتحاد بین حاکمان. به پایینم کاری نداره، میگه مردم من همون 22 دی هستن. این ترسناکه. به نظر من این روش اگرچه رو کاغذ جواب میده اما در فضای واقعی ایران جواب نمیده و ایران باید بتونه اون، من تعجب کردم آقای خامنه‌ای اون 2 میلیون نفری که توی 22 دی اومدن رو میتونه نیروی اجتماعیشون رو کانالیزه کنه برای مقابله با اولیگارشی. نیروی اجتماعیشون رو من میدونم که بالاخره نظام میترسه که اگه الان روحانی هم ضد ما بود، مرعشی هم ضد ما بود که واویلا الان در کنار ایران اینترنشنال بودن اونها، ولی این نیرو داره هنوز تا اون مردمه نپیوستن به نیروی فاشیستی اون مردم، جمهوری اسلامی میتونه اصلاحات اساسی کنه، ولی 6 ماه دیگه، 1 سال دیگر دیره. همه حرف اینه. آقای خراسانی جملات پایانی و خدا نگهدار. من فقط امیدوارم این روزهای خیلی سخت رو پشت سر بذاریم و ما اگر بتونیم این وضعیت رو از دل این وضعیت در بیایم، حتما کشور بسیار قوی تری خواهیم شد و این چیزی نیست که ما به دولت بسپاریم. این آینده جمعی همه ماست. خیلی ممنون، مرسی. شما هم در کامنت برای ما بنویسید که چه باید کرد نسبت به این التهاب امنیتی جدی، چگونه میشود امنیت رو برگردوند، آیا میشود انسجام اجتماعی رو بازسازی کرد و چگونه با دستگاه دولتی که فشل بودن، ناکارآمدی، فساد، از هم گسیختگی و نگاه‌های بخشی، جناحی و منفعت‌های شکم گنده هایی که در جای جای حاکمیت جا خوش کردن بر منفعت ملی، جمعی و عمومی غلبه پیدا کرده، چگونه میشود مقابله کرد بدون اینکه این کشور از هم پاره بشه و به قول معروف دندان‌های تیز شده آمریکا و اسرائیل و اتحادیه اروپا به بدن این کشور بره. تا برنامه بعد، شب بخیر و خدا نگهدار.